سلام خدمت شما دوستان عزیز. به میدون توپخانه تهران اومدیم تا یه تاریخچه از این میدون توپخانه داشته باشیم و چارگوشه این میدون رو به شما دوستان معرفی کنیم. ساختمونی که پشت سر من میبینید ساختمون تلگراف هست که این ساختمون در سال 1349 تأسیس میشه به جای ساختمون پست تلگرافی که در دوره رضا شاه تأسیس شده بود. یه ساختمان دیگر هم همینجوری که می‌بینید در اون قسمت از میدون توپخانه بعد مشاهده می‌کنید یه ساختمان دیگه دارن اونجا کار میکنن که ساختمان بلدیه هست. ساختمان بلدیه سابق که در دوره رضا شاه در واقع تأسیس شده بود، بلدیه تهران یا شهرداری تهران، در دوره محمد رضا شاه تخریب شد و الان شهرداری تهران در حال ساخت این ساختمان بلدیه هست. بریم و بقیه جاهای میدون توپخانه رو با هم دیگه ببینیم. دوستان شاید خاطر انگیزترین نقطه در میدان توپخانه تهران همین پایه ستونی وسط میدان توپخانه باشه که بخشی از تاریخ معاصر ایران حول این پایه ستونی رقم خورده. تصاویری که ما از کودتای 28 مرداد یعنی روزهای قبل از کودتای 28 مرداد داریم، در روز 25 مرداد تظاهراتی از طرف طرفداران دکتر مصدق برپا میشه و اونها به پای این ستون سنگی میان و مجسمه رضا شاه رو که سوار بر اسب قرار داره از این ستون سنگی پایین میکشن. بعد 3 روز بعدش کودتای 28 مرداد صورت میگیره، دکتر مصدق از نخست وزیری خلع میشه و دوباره شاه به ایران برمیگرده و مجسمه رضا شاه سوار بر اسب دوباره در این پایه نصب میشه. اما در روزگار قبل از انقلاب 22 بهمن سال 57، چند روز قبل از انقلاب، دوباره مجسمه رضا شاه از این پایه ستونی پایین کشیده میشه که همه ایرانی ها اون صحنه رو دیدن. در واقع این پایه ستونی از همون دوران باقی مونده و فقط مجسمه رضا شاه سوار بر اسب دیگه روی این پایه ستونی قرار نداره و همینجوری که به جاش می‌بینید آرم جمهوری اسلامی ایران بعد از انقلاب 57 به جای مجسمه رضا شاه سوار بر اسب بر روی این پایه ستونی نصب شده. این پایه ستونی و اون شیرهایی که الان ما نمیتونیم بگیریم، 2 تا شیر و 1 سرباز هخامنشی در دو سوی این پایه ستونی حکاکی شده. این پایه ستونی و اون شیرها و نقش برجسته ها بازمانده از دوران پهلوی هست و این ستون همچنان در مرکز میدان توپخانه قرار داره. پشت ستون هم همینجور که میبینید ساختمان بلدیه تهران هست که در دوره رضا شاه ساخته شد و در دوره محمد رضا شاه تخریب شد. در دوران معاصر یعنی در دهه 90 شهرداری تهران دوباره در حال ساخت بلدیه تهران هست. اما دوستان یکی از در واقع نقاط خاطر انگیز باز در ضلع جنوب غربی میدان توپخانه همینجوری که می‌بینید گذر گردشگری باب همایون هست که در ضلع جنوب غربی میدان توپخانه قرار داره. در واقع این گذر گردشگری باب همایون در روزگار تهران قدیم یعنی در دوران صفویه دروازه شمرون شهر تهران بوده که در دوره ناصرالدین شاه این دروازه تخریب میشه. دروازه شمرون شهر حصار صفوی و دروازه شمرون قدیم شهر تهران تخریب میشه و حصاری بزرگتر به جای دروازه و حصارهای قدیمی شهر تهران کشیده میشه. پس این ابتدای خیابون باب همایون یکی از دروازه های قدیمی شهر تهران بوده، دروازه دولت شهر تهران. اما ساختمانی رو که در گوشه شمال شرقی در ضلع شمال غربی در ضلع شمال غربی میدان توپخانه ببینیم، ساختمانی هست که الان موزه بانک سپه هست. این ساختمان بعد از کودتای 3 اسفند سال 1299 مدت اقامتگاه رضا شاه یا سردار سپه اون زمان رضا شاه و سید ضیاءالدین طباطبایی در 3 اسفند 1303 دست به کودتا میزنن و از طریق دروازه های غربی شهر تهران وارد شهر تهران میشن، دست به کودتا میزنن. رضا شاه تا دوران نخست وزیریش
در دوران سردار سپاهی در این ساختمانی که در ضلع شمال غربی میدون توپخانه هست سکونت داشته. این ساختمان در ابتدای خیابون علاءالدوله سابق یا فردوسی امروزی قرار داره. ساختمانی هم که در مجاورش باز ببینید در ابتدای خیابون علاءالدوله ساختمان بلدیه یا شهرداری تهران هست که به تازگی شهرداری تهران ساخت این ساختمان رو آغاز کرد. این ساختمان همینجوری که گفتیم در دوره رضاشاه پهلوی ساخته شد، اما در دوران محمد رضا شاه تخریب شد و به جای اون ایستگاه اتوبوس احداث کردن. پشت این ساختمان هم کوچه پشت شهرداری است که در دهه 60 و 70 معمولاً کاست های نوار خوانندگان لس آنجلسی رو در کوچه پشت شهرداری میفروختن. ما بریم کوچه پشت شهرداری میدون توپخانه رو هم با هم دیگه ببینیم، کوچه‌ای که اون کوچه هم یک زمانی کاست ها و نوارهای غیر مجاز در اونجا فروخته میشه. اما دوستان در ضلع جنوب شرقی میدون توپخانه همینجوری که میبینید خیابون ناصر خسرو قرار داره که به سمت بازار تهران این خیابون در واقع امتداد داره از میدون توپخانه تا بازار تهران. در جنب خیابون کناری خیابون ناصر خسرو همین خیابونی هست که میبینید، خیابون چراغ برق یا امیرکبیر، که این خیابون نام سابقش چراغ برق هست به این خاطر که اولین خیابونی که در واقع برق کشی شد و تیر برق و چراغ لامپای برق رو در اون کار گذاشتن همین خیابون چراغ برق هست. البته مردم تهران در دوره قاجار خیلی نسبت به لامپ و چراغ در واقع راغب نبودن و از لامپ وحشت داشتن، چون معتقد بودن که درون لامپ ها جن وجود داره و معمولا لامپ های این خیابون رو میشکوندن. یه دروازه هم ابتدای این خیابون بوده که این دروازه هم در دوره ناصرالدین شاه بوده و فعلا اثری از این دروازه نیست. پس این خیابون اولین خیابونیه که در ایران چراغ برق در اون نصب میشه و معروف به خیابون چراغ برق هست. اما دوستان در ضلع شرقی میدون توپخانه همونجور که می‌بینید ساختمان قدیمی و کهن بانک شاهنشاهی که در حال حاضر تبدیل به بانک تجارت قرار داره وجود داره که این ساختمان باجاری هست. از کنار این خیابون ما به سمت شمال میریم. همونجور که می‌بینید در روبروی ما خیابون لاله‌زار قرار داره. خیابون لاله‌زار که بعد از اینکه ناصرالدین شاه قاجار تصمیم به سفر فرنگ رفت و خیابون شانزلیزه پاریس رو دید، تصمیم گرفت که خیابون شبیه به خیابون شانزلیزه در تهران طراحی کنه و اجرا کنه و همین خیابون لاله‌زار رو به تقلید از خیابون شانزلیزه پاریس در ضلع شمال شرقی میدون توپخانه احداث کرد. قبل از اینکه خیابون لاله‌زار اینجا احداث بشه اینجا یک باغی بود از دوره فتحعلی شاه به نام باغ لاله‌زار که ناصرالدین شاه دستور خیابان کشی به سبک شانزلیزه رو در این خیابون صادر کرد. این خیابون همینجوری که می‌بینید یکی از سینماهای این خیابون رو دارید می‌بینید در روبرو که در واقع حالت متروکه پیدا کرده بعد از انقلاب. در حال حاضر این خیابون لاله‌زار در ضلع شمال شرقی میدون توپخانه مرکز چراغ و لوازم برقی هست. خب در این قسمت هم که قبلا عرض کردم خدمتتون شهرداری یا بلدیه سابق تهران هست که دارید میبینید که در حال حاضر دارن این خیابون رو این شهرداری رو دارن احداث میکنن. این بلدیه تهران یادگار دوره رضا شاه هست. در دوره محمد رضا شاه تخریب شد و به جاش ایستگاه اتوبوس ساخته شد. این کوچه هم کوچه پشت شهرداری است. در واقع در دهه 60 و 70 هم به این کوچه میگفتن کوچه پشت شهرداری که مرکز خرید و فروش در واقع کاست‌های نوار غیر مجاز و فیلم‌های ویدیو بود. این کوچه معروف هم هست به کوچه پشت شهرداری. البته اون زمان دیگه در دهه 60 و 70 این ساختمان شهرداری وجود نداشت و ایستگاه اتوبوس بود اینجا، منتها این کوچه همچنان معروف به کوچه پشت شهرداری بود و همینجور هم که گفتیم مرکز فروش
کاست های خواننده های لس آنجلسی بود. این هم ساختمان بلدیه که در حال حاضر شهرداری تهران همینجوری ببینید داره اون رو دوباره بنا میکنه در ضلع شمالی میدون توپخونه. این هم کوچه پشت شهرداری که یادگار دوره قاجار هست. این کوچه شهر پشت شهرداری همکنون به الان هم به در واقع خرید فروش لوازم الکترونیکی می‌پردازن، مثل دوربین، باتری دوربین و اینها. اما دیگه با توجه به گسترش شبکه‌های اجتماعی دیگه کاست‌های غیر مجاز اینجا خرید فروش نمیشه و خرید فروش کاست‌های غیر مجاز، نوارهای غیر مجاز مختص به دهه 60 و 70 در این خیابون کوچه پشت شهر داریم. خب ما به خیابون علاءالدوله یا خیابون فردوسی رسیدیم. این هم خیابون علاءالدوله یا خیابون فردوسی که در ضلع شمال غربی میدون توپخونه قرار داشته. این هم نمایی از خیابون علاءالدوله یا فردوسی که ما داریم میدون توپخونه رو از خیابون فردوسی می‌بینیم. همینطور که می‌بینید ساختمون شهرداری یا بلدیه که در حال احداث هست. ساختمون مخابرات که یک ساختمون چند طبقه است و به جای ساختمون قدیمی تلگرافخانه دوره رضا شاه این ساختمون رو ساختن. و این هم ما هم که داخل خیابون علاءالدوله یا فردوسی هستیم. سمت راستمون هم که به سمت غرب میره این خیابون در واقع سپه یا امام خمینی هست. این هم همون خونه‌ایه که من گفتم رضا شاه توش بوده، همون خونه‌ای که رضا شاه بعد از کودتا در این خونه بود. خب این هم خیابون سپه و این هم نمایی کلی از میدون توپخونه از گوشه شمال غربی بود. این هم نمای کلی دیگه از میدون توپخونه. ساختمون مخابرات و همینجور که می‌بینید مرکز میدون توپخونه که در حال حاضر مسدود کردن و دارن بازسازی میکنن. اما دوستان یکی دیگه از اماکن قدیمی و در واقع تاریخی میدون توپخونه همینجور که می‌بینید درب قورخانه هست. قورخانه در واقع مرکز ساخت سلاح دولت حکومت قاجار بوده که از قورخانه همین دروازش باقی مونده و در حال حاضر هم تبدیل به ایستگاه مترو شده. همینجور که می‌بینید دروازه یا درب قورخانه تهران که بالاش هم می‌بینید عکس سلاح و مهمات حکاکی شده. یک درب فلزی است در ضلع غربی میدون توپخونه در خیابون خیام که بازمانده از دوره قاجار هست. اما دوستان در ضلع غربی میدون توپخونه و در خیابون سپه دروازه ملی قرار داره. در واقع در سردر باغ ملی که تو تصویر مشاهده میکنید در دوره رضا شاه این سردر باغ ملی رو تکمیل کردن و بالای سردر باغ ملی همونجوری که میبینید نوشته شده حسب الامر یگانه قائد جیش اسلام یکتا منجی کشور اسلامی افتخار فرزندان رشید سیروس و داریوش نادر عصر بندگان حضرت اشرف اعظم آقای رضاخان سردار سپه وزیر جنگ و فرمانده کل قشون ایرانی دامت عزت و پایینش هم نوشته در قورخانه به دستور و مراقبت آقای خسروخان سردار اعتماد رئیس کل قورخانه ساخته زینت بخش بنای تاریخی گردید سنه 1341 هجری قمری. این هم سردر باغ ملی که در خیابون سپه یا امام خمینی قرار داره و در قسمت غربی سردر میدون توپخونه است
که در دوره رضاشاه پهلوی ساخته شد. 2 تا مسلسل هم که هیتلر به رضاشاه هدیه داده با کاشیکاری روی این سردر کار کردن. این در واقع همون مسلسلیه که هیتلر به رضاشاه هدیه داده و الان نقشش در سردر باغ ملی هست. خب دوستان، یکی از معروفترین بناهایی که در ضلع شرقی میدون توپخونه قرار داره همین بنای بانک در واقع شاهنشاهی، بانک شاهنشاهی است که یک بنای از دوره قاجار هست. این بنا یادگار دوره قاجار هست و تنها بنایی هست که از میدون توپخونه از دوره قاجار بر جای مونده. همینجور که می‌بینید ساختمون بانک شاهنشاهی که در دوره قاجار تأسیس شد، بانک شاهنشاهی، این ساختمون هم یک ساختمون قاجاری هست، معماریش از دوره قاجار بر جای مونده. بانک شاهنشاهی بعداً تبدیل به بانک بازرگانی میشه و بانک بازرگانی بعد از انقلاب با ادغام چند تا بانک تبدیل به بانک تجارت میشه. تنها اثر بر جای مانده از دوره قاجار در میدان قدیمی توپخونه تهران همین ساختمون بانک تجارت هست. خب دوستان، این هم ساختمونی هست که در ضلع جنوبی میدون توپخونه است، ساختمون اداره مخابرات یا تلگرافخانه سابق که اگر فیلم های عکسای قدیمی میدون توپخونه رو دیده باشید، مثلا عکسای دهه 20 و 30 دوره محمد رضا شاه، مثل عکسایی که در هنگام کودتای 1332 بوده یا میتینگ جبهه ملی یا راهپیمایی حزب توده، ساختمونی که قبلا جای این ساختمون بوده ساختمون تلگرافخانه بوده که یک حالت گنبدی شکل هم داشته، یک ساختمون سفید با معماری اروپایی که در ضلع جنوبی میدون توپخونه بوده. این ساختمون در همون اوایل دوره رضاشاه پهلوی ساخته میشه و در دوره محمد رضا شاه تخریب میشه و این ساختمون چند طبقه جای اون رو میگیره. این ساختمون در سال 1349 ساخته میشه. همینجوری که میبینید ساختمون اداره مخابرات که به جای ساختمون سابق تلگرافخانه در این میدون توپخونه ساخته میشه در سال 1349. یه نمای کلی هم از میدون توپخونه داشته باشیم. همینجوری که میبینید قسمت مرکزی میدون توپخونه رو در حال حاضر مسدود کردن، میخوان اینجا رو بازسازی کنن. این ساختمونی هم که در سمت شمال میبینید ضلع شمالی ساختمون بلدیه تهران هست که به تازگی دارن این ساختمون رو درست میکنن. ساختمون بلدیه هم در دوره رضاشاه پهلوی در واقع درست شد، اما در میانه های دهه 40 در دوره محمد رضا شاه این ساختمون تخریب شد، در واقع به جاش خالی شد و به ایستگاه اتوبوس اختصاص پیدا کرد. اما تو فیلم هزار دستان این ساختمان بلدیه رو علی حاتمی تو شهرک سینمایی ماکتش رو کار کرده بود و سکانس های از فیلم هزار دستان که در میدون توپخونه بازی کردن، اون سکانس ها رو در شهرک سینمایی غزالی پر کردن. این ساختمان تاریخی بلدیه هم شهرداری تهران داره در این ضلع شمال میدون توپخونه دوباره احداث میکنه.